بسم الله الرحمن الرحیم. محصلین عزیز و گرانقدر، به درس پنجمتان در مضمون تلکمیونیکیشنز سیستم خوش آمدین. در درس گذشته ما چپتر مودولیشن را آغاز کرده بودیم. تعریف مودولیشن را کردیم. ای که مودولیشن چی را میگه، به چند نوع هست، یک مرور میکنیم به درس گذشته خود. در اول گفتیم که مودولیشن عبارت از تغییر یا شفت کردن فرکانسی یک سیگنال را به نام مودولیشن یاد میکنیم. چرا ما فرکانسی را تغییر میدیم؟ به خاطر از اینکه سیگنال در حالت نرمالش یا دیتا در حالت نرمالش قابل ارسال نمی باشه. چرا که فرکانسی از او کم می باشه و انرژیش کمتر میشه. هر زمانی که فرکانسی کمتر شد انرژی هم کمتر میشه. پس اگر انرژی کمتر بود سیگنال ارسال نمیشه. یعنی ما باید یک بیس بند سیگنال را به یک براد بند سیگنال تبدیل بکنیم. باید ما فرکانسی سیگنال خود را طور تغییر بدیم که او مناسب به ارسال شدن باشه. خب حال به چی تغییر میدیم؟ فرکانسی سیگنال خود را به کریر سیگنال تغییر میکنیم. کریر سیگنال کدام سیگنال را میگه؟ سیگنالی که دارای فرکانسی بلند باشه. ولی خود کریر سیگنال را انتقال نمیدیم. کریر سیگنال را بعضی از کاراکتریستیک ها یا بعضی از خواص کریر سیگنال را در مطابقت به سیگنال اصلی خود تغییر میدیم تا باشه که ما بتونیم که دیتای اصلی خود را بالای کریر سیگنال انتقال بدیم. مثالش را براتون مثال یک انسان و یک موتر را دادم. انسان خودش چون سرعتش کم هست، انرژیش کمتر هست، به یک جای رفته نمیتونه، به یک جای بسیار دور به اسرع وقت. اما اگر بخوایم که یک انسان در اسرع وقت یعنی زودتر به یک جای برسه، پس او را توسط موتر ما انتقال میدیم. پس این موضوع را در اینجا هم داریم، ما دیتای اصلی خود را توسط کریر سیگنال انتقال میدیم. یک تعریف عمده‌اش را میگیم مودولیشن عبارت از پروسه هست که در آن یک یا چندین خواص کریر سیگنال را در مطابقت به دیتای اصلی خود تغییر میدیم تا باشه که ما بتونیم که دیتای خود را انتقال بدیم. کدام خاصیت های کریر سیگنال را ما تغییر داده میتونیم؟ خاصیت های چون امپلیتیودش را تغییر داده میتونیم، فرکانسیش را تغییر داده میتونیم و همچنان فیزش را تغییر داده میتونیم. یعنی در هر دو نوع از سیگنال ها را ما تغییر داده مودولیت کرده میتونیم. هم دیجیتال سیگنال ها را مودولیت کرده میتونیم و هم انالوگ سیگنال ها را میتونیم که مودولیت بکنیم. ولی در هر دو حالات ما سیگنال را به انالوگ تبدیل میکنیم. یعنی اگر دیجیتال سیگنال باشه دیجیتال تو انالوگ کنورشن ما میکنیم، چون کریر سیگنال یک نوع سیگنال انالوگ هست و اگر انالوگ سیگنال را هم تغییر میتیم باید او را به سیگنال انالوگ کنورت بکنیم یا تبدیل بکنیم. در ریسیوینگ ساید ما پروسه دی مودولیشن را داریم. یعنی هر چیز را که در این قسمت سندینگ ساید تغییر داده بودیم پس او را باید حالت اول خود در ریسیوینگ ساید بیاریم. یکی از مثال هایش در اینجا ذکر شده بود که ما مودولیشن آف دیجیتال سیگنال اگزامپل. چون دیجیتال سیگنال ها دیسکریت ولیو دارن یعنی جنجالشان کم هست، پس در اینجا مثال هم ما از دیجیتال سیگنال ها را آوردیم. ما براتون یک دیجیتال مسیج را خودش را نوشته میکنم. یعنی یک دو حرف را ما انتقال میدیم. فرض بکنین که در اینجا میم در پینت ای سندینگ ساید ما هست، یعنی ای سندر هست، ای شخص سندر هست و ای شخص هم ریسیور هست. در بین از اینا یک میدیم وجود داره
این میدیم هر چیز بوده میتونه، هم میتونه که وارد باشه، هم میتونه که وایرلس باشه. میدیم ما هم میتونه که وارد باشه، هم میتونه که وایرلس باشه. خب بین از اینا ما میخوایم که کمیونیکیشن را انجام بدیم. کمیونیکیشن یعنی ما میخوایم که از طرف سندر بعضی از معلومات به ریسیور ارسال شد. از سندر میخوایم که بعضی از معلومات ارسال شد. خب در اینجا به شکل مثال ما میخوایم که عدد 26 را انتقال بدیم. پس عدد 26 به شکل خودش ارسال نمیشه بلکه باینریش ارسال میشه. 26 را باینریش را پیدا میکنیم. 26 باینریش میشه 1101 0. این را من در اینجا نوشته میکنم 26 مساوی به 11 0 باز هم 1 0. این باینری عدد 26 شد. یعنی اینی دیتا را ما میخوایم که از سندر ارسال بکنم به ریسیور. فرض میکنیم شما عدد 26 را به اینجا به ریسیور ارسال میکنیم. خب اینجا دیتای ما کدام نوع دیتا هست؟ دیجیتال دیتا هست. من پیش رویش نوشته میکنم که دیجیتال دیتا. حال در اینجا ما باید خود از این را اول ترسیم میکنیم، یعنی سیگنال از این با کدام شکل محور ایچی را من اینجا ترسیم میکنم، خورد نوشته میکنیم تا باشه که جایش. خب اولین ایچی ما 1 هست، من اینجا ترسیم میکنم. اولین باینری ما 1. دومین باینری ما هست باز هم 1 باز هم 1. در یک قسمت بین یک نقطه را قرار میتیم برش و باز هم 0. این در یک قسمت پایین میه به اندازه اونا ای هم شد 1 0. دوباره باز ما 1 داریم. و بالاخره آخرین بیت ما هم شد 0. این را من کمی طولانی تر میکنم. کاش رنگی از اینا را من تغییر میدادم. آخرین بیتش هم شد 1. این بیتش شد 0. حال هم اگر بتانیم که رنگ از اینا رو تغییر بدیم، 1 بیت دویش به یک رنگ نباشه. خب من این را ترسیم میکنم تا وقت ویدیو را پاز میکنیم. خب من سیگنال دیجیتال حقیقی خود را ترسیم کردم. بالای از اینا نوشته میکنیم 1. بیت دومش هم 1. بعدیش 0. باز هم 1. باز هم 0. حال این دیتای حقیقی ما هست که ایره ما به نام مسیج سیگنال هم یاد میکنیم، بیس بند سیگنال هم یاد میکنیم و مودولیتینگ سیگنال هم یاد میکنیم. سه نام ایره ما یاد کرده میدونیم. حال این دیتای حقیقی ما هست. ایره نمیتونیم توسط از این میدیم انتقال بدیم به ریسیور، یعنی مناسب انتقال دادن نیست. پس در اینجا هست که ما باید این سیگنال خود را به
کریر سیگنال چینج بکنیم. با کدام سیگنال چینج بکنیم؟ با کریر سیگنال چینج بکنیم. حال کریر سیگنال کدام سیگنال هست؟ سیگنال هست که او دارای فرکانسی بلند هست، دارای فرکانسی بلند هست و یک سیگنال انالوگ هست. در اینجا در این شکل شما میبینین اینی را به نام کریر سیگنال یاد میکنیم. کریر سیگنال را در اینجا من براتون ترسیم میکنم. باز هم ویدیو را پاز میکنم. خب این شد کریر سیگنال. کریر سیگنال سیگنالی است که تمام ابعادش یک رقم است. اگر در اینجا خوبتر درست معلوم نمیشه، در اینجا ببینیم اگر فرکانسی هست، فیز هست، اگر امپلیتود هست، تمامش یکسان هست. این یک سیگنال است که داره فرکانسی بلند است. حال ما باید، چون در تعریفش گفته بودیم که مدولیشن عبارت از یک پروسه هست که در آن ما یک یا چندین خاصیت از کریر سیگنال را در مطابقت با سیگنال حقیقی یا دیتای خود تغییر میدیم تا بتانیم که معلومات خود را بالای کریر سیگنال از سندر به ریسیور سکسسفولی ارسال کرده. خب او خاصیت ها کدام خاصیت ها بود؟ اولین خاصیت از او امپلیتود بود، فیز بود و فرکانسی بود که این سه خاصیت از این ما، یعنی یکی از یا هم آخرش که کوادریت بود که هم فیز را تغییر میدیم و هم امپلیتود را تغییر میدیم. یعنی یکی از اینا باید، از یکی از این متد ها باید شما استفاده بکنین تا بتانین که معلوماتتان را سکسسفولی ارسال بکنین. خب ما تا بین از اینا کدامش را انتخاب میکنم؟ امپلیتود را انتخاب میکنم. کدامش را انتخاب میکنم؟ امپلیتود. یعنی امپلیتود ما پیک امپلیتود یعنی نقطه اوج یک سیگنال را به نام امپلیتود یاد میکنیم. یعنی ما در اینجا امپلیتود شیفت کینگ را استفاده میکنیم. خب این سیگنال به این شکل هم ارسال نمیشه، به این شکل هم ارسال نمیشه. اینی سیگنال که کریر سیگنال هست، یک خاصیت از این را ما تغییر میدیم، باز ارسالش میکنیم. خب من این را باز براتون ترسیم میکنم. یعنی با کدام شکل حال ما باید این را تغییر بدیم. خب از این کریر سیگنال را امپلیتودش را تغییر میدیم. خب امپلیتودش را برای بیت های یک ثابت قرار میدیم ولی برای بیت های صفر امپلیتودش را هم صفر میسازیم. خب صحیح متوجه باشیم. ما اول بیت های یک را داریم. از برش باید استفاده کنیم. در این قسمت ها امپلیتود طوری که هست به می شکل باقی میمونه. خب ما ایره براتون ویدیو را باز حال ببینین ما از این کریر سیگنال را امپلیتودش را چینج کردیم. ببینین اینی سیگنال بود، ما به این شکل دار آوردیم. حال امو بیت ها را در از اینا برای بیت یک هم امپلیتود به مو شکل بلند باقی ماند، برای بیت یک باز هم بلند باقی ماند، ولی برای بیت صفر ما امپلیتودش را هم صفر کردیم. باز با خاطر بیت یک ما امپلیتود را بلند اما قسم ماندیم و به خاطر بیت صفر امپلیتودش را هم پایین آوردیم. حال ای شد امپلیتود شیفت کینگ. یعنی ما سیگنال خود را چی کردیم؟ شیفت کردیم. دیتای حقیقی خود را که ای دیتا بود بالای از این گذاشتیم و حال ای را ارسال میکنیم. زمانی که ای به ریسیوینگ ساید برسه، در ریسیوینگ ساید اول اینجا میبینیم که اولین بیت که برش میرسه او صفر هست. کدام بیت هست؟ صفر هست. یعنی امپلیتود را دیده مطابق با امپلیتود ریسیور در اینجا پروسه دیمودولیشن صورت میگیره. دیمودولیشن. در دیمودولیشن اولین در اینجا وقتی دیده میشه که امپلیتود صفر هست، پس این را به حیث صفر کانسیدر میکنه. بعد از او باز میبینه که امپلیتود چی هست؟ یک هست، بلند هست، یک کانسیدر میکنه. باز زمانی که میبینه امپلیتود باز صفر هست، پس او را به حیث
صفر ما کانسیدر میکنیم. باز زمانی که امپلیتود دیده میشه که بلند هست، باز او را به حیث یک و باز هم به حیث یک ما او را کانسیدر میکنیم. یعنی این طرف سیگنال ما انترپرت میشه، خوانده میشه و مطابق به امپلیتود چک میشه که آل دیتا چگونه دیتا آمده. این مثال در اینجا هم ما داریم ای کریر سیگنال هست، ای سیگنال حقیقی هست. فعلا ما بالای از این نوشته کرده میتونم که در اینجا ما برتونم فرض بکنین ای بیت یک هست، باز هم یک هست، یک یک صفر صفر یک یک صفر صفر. ای کریر سیگنال هست. ببینین امپلیتودش را تغییر داده، برای بیت های یک یک امپلیتود ثابت باقی مانده و برای بیت های صفر صفر امپلیتود تغییر خورد. باز برای بیت های یک یک امپلیتود ثابت باقی مانده و برای صفر صفر امپلیتود تغییر خورد. فریکوینسی هم تعداد دفعات تکرار یک سیگنال را در یک ثانیه را به نام فریکوینسی یاد میکنیم. ببینین برای بیت های یک تعداد دفعات چی است؟ زیاد هست. برای بیت های صفر باز تعداد دفعات باز کم شد. باز برای بیت های یک تعداد دفعات زیاد هست. ببینین که سیگنال زیاد تکرار شده و در اینجا باز هم برای صفر صفر سیگنال فریکوینسیش کمتر هست. فیز هم عبارت از نقطه یا زاویه را میگه که از اوج سیگنال شروع میشه. ببینین در اینجا از 360 درجه شروع شده و در اینجا هم از 90 درجه شروع شده برای بیت های یک. برای بیت های صفر باز از 90 درجه شروع شده الا این قسمت. در اینجا باز برای بیت های یک از 270 درجه شروع شده، باز به خاطر بیت های صفر از 90 درجه شروع شده. و آخرش هم که کوادریت امپلیتود شیفت کینگ هست که در او ما هم امپلیتود را تغییر میدیم و هم فیز را تغییر میدیم. در اول ببینین امپلیتودش هم ثابت است و از 270 درجه شروع شده، از این قسمت شروع شده. ما آمدیم برای بیت های یک تا این قسمت. در این قسمت از 90 درجه باز هم زاویه اهتزاز سیگنال شروع شده و امپلیتودش هم ثابت نیست، امپلیتودش هم کم شده. یعنی شما میبینین که در اینجا ما سه خاصیت از کریر سیگنال را تغییر دادیم تا بتانیم که دیجیتال دیتا یا دیتای اصلی خود را بتانیم بالای کریر سیگنال ارسال بکنیم. Modulation of analog signals. در این چپتر چون چپتر عمومی هست ما در اینجا مودولیشن را تشریح کرده بودیم و مودولیشن هم به دو نوع هست، یکی ما آنالوگ مودولیشن را داریم و یکی دیجیتال مودولیشن را داریم. در این چپتر فقط یک ریویو شده بالا از اینا و یک اگزمپلش هم شما در اینجا میبینین. یعنی ما از مودولیشن شروع کردیم، باز هر دو نوع مودولیشن. اول در اینجا مودولیشن آف دیجیتال سیگنال را خواندیم که این را به نام کینگ ما یاد میکنیم و این مربوط به پارامتر که از کریر سیگنال که ما تغییر میدیم به او مربوط میشه. اگر ما امپلیتود یک دیجیتال سیگنال را تغییر دادیم این به نام ASK یاد میشه، امپلیتود شیفت کینگ. اگر فریکوئنسیش را تغییر دادیم فریکوئنسی شیفت کینگ. اگر فیزش را تغییر دادیم فیز شیفت کینگ. و اگر امپلیتود و فیز تغییر دادیم به نام QAM یا کوادریت امپلیتود مودولیشن یاد میشه. مثالش هم دیدین و در اینجا ما براتون کار هم کرد. حال یک گراف ریویو برای مودولیشن اف انالوگ سیگنال ها هم یاد میکنم. قبلا هم براتون گفتم اگر دیجیتال سیگنال ها هم باشه باید به انالوگ سیگنال تبدیل شود، چون کریر سیگنال یک انالوگ سیگنال هست. و اگر انالوگ سیگنال هم باشه باز هم باید به انالوگ سیگنال تغییر بخوره. ولی کدام سیگنال؟ کریر سیگنال. یعنی ما در اینجا مطابق به یکی لو سیگنال داریم، یکی های سیگنال داریم. لو فریکوئنسی سیگنال و های فریکوئنسی سیگنال. لو فریکوئنسی سیگنال ما دیتای حقیقی یا مسیج ما هست و های فریکوئنسی سیگنال هم کریر سیگنال هست. حال باید از های فریکوئنسی سیگنال یا کریر سیگنال را امپلیتودش یا فریکوئنسیش را و یا هم فیزش را تغییر بدیم according to the low frequency signal. مطابق به چی؟ لو فریکوئنسی سیگنال یا مسیج.
Analog signal modulation mainly ای به خاطر رادیو ترانسمیشن استفاده میشه. یعنی ما رادیو ترانسمیشن را خود زیاد داریم، ما به شکل مخابره داریم، رادیو داریم و یا هم وایس تلفنی، در تلفن زمانی که ما گپ میزنیم اینا تمامشان به نام رادیو ترانسمیشن یاد میشه. ولی اسپسیفیکلی خود رادیو را ما در اینجا در نظر می گرفتیم. یعنی خب رادیوها زیاد است، استیشن های زیاد از رادیوها تمامشان گپ میزنن، یعنی امون نشرات خود را پخش میکنن و شما در رادیوهایتان در خانه نشراتی از اونا را میگیرین و او را در اوجا ما پروسه مودولیشن و دی مودولیشن داریم. مودولیشن، پروسه مودولیشن در خود استیشن رادیو صورت میگیره و پروسه دی مودولیشن در رادیویی که در خانه شما هست در اینجا صورت میگیره. مودولیشن در رادیو در استیشن به این شکل صورت میگیره که در اوجا اونا یک موسیقی را پخش میکنن و یا هم گپ میزنن، ولی او موسیقی و او گپ زدن او سیگنال حقیقی ما هست یا هم دیتای حقیقی ما هست که او را ما به شکل درستش پخش کرده نمیتونیم. یعنی اگر ما مودولیشن نکنیم هیچ یکی از رادیوها را شما به شکل درست نمیتونیم بگیریم، چون موج فریکونسی دیتای تمام از اینا یکسان خواهد بود و شما به این قادر نخواهد بودین که یک سپیسیفیک سیگنال، یک سیگنال مشخص را یا یک رادیو مشخص را برش گوش بکنید. در اینجا است که ما ضرورت به مودولیشن داریم. اگر شما دیده باشین ما برای هر رادیو یک فریکونسی مشخص داریم، 98.1، 95.2، 93.2، یعنی اونا میگاهرتز هم هست، مثلا 98.1 میگاهرتز. یعنی دیتای از اینا به همو فریکونسی که از اونا رادیوها داره به همو مودولیت شده. دیتای حقیقی از اونا با کدام، مثلا از رادیو آرمان 98.1 هست، یعنی اونا نشرات خود را با 98.1 فریکونسی پخش میکنن. 98.1 میگاهرتز این فریکونسیش است. یک هرتز ما چقدر میشه؟ یک هرتز میشه مساوی به 1 بر ثانیه، یعنی 1 سایکل بر ثانیه. حال شما دیگه 1 میگاهرتز را تبدیل بکنین که چقدر سایکل در 1 ثانیه میشه، یعنی به اینقدر سیگنال قوی تغییر خورد. یک رادیو دیگر را در نظر میگیریم اون 95.5 هست، یعنی فریکونسی نشرات هر کدامی از اینا متفاوت است تا ما یعنی با انرژی های متفاوت اینا سیگنال های خود را و در چینل های مختلف اینا سیگنال های خود را پخش میکنن تا باشه که شما بتونین که به هر رادیو جداگانه گوش کرده بتونین. این است انالوگ مودولیشن. همین موضوع رادیوها را ما در چپتر انالوگ مودولیشن به تفصیل میخوریم. ما به هر دو نوع مودولیشن ها یعنی انالوگ مودولیشن و دیجیتال مودولیشن چپترهای جداگانه را اختصاص داریم. خب modulation of analog signals. Modulation of analog signal is necessary in order to shift the frequency of the signal usually to the higher frequency. مودولیشن انالوگ سیگنال ها یک موضوع بسیار مهم هست برای از اینکه ما فرکانسی سیگنال را شیفت بکنیم، یعنی تغییر بدیم به کدام نوع فرکانسی؟ به یک هایر فرکانسی. چرا به هایر فرکانسی شیفت میکنیم؟ به خاطر از اینکه هایر فرکانسی هایر انرژی می داشته باشه و مناسب ارسال می باشه. The higher frequency sine wave the carrier is used. یعنی ما در اینجا از کدام هایر فرکانسی استفاده میکنیم؟ از سیگنال کریر یا سیگنال انتقال دهنده استفاده میکنیم. The parameters or characteristic of the carrier amplitude, frequency or phase are varied according to the low frequency signal. اینی پارامترهای کریر سیگنال یعنی اینی خواص از کریر سیگنال را ما تغییر میدیم. تغییر آیا از دل خود ما تغییر میدیم؟ نه خیر، در مطابقت با لو فرکانسی سیگنال
یا در مطابقت با دیتای اصلی خود ما کریر سیگنال اینی خواصش که عبارت از امپلیتیود هست، فرکانسی هست و یا فیز هست. یکی از این خواص های از این کریر سیگنال ما در تطابق با دیتای حقیقی خود تغییر میدیم تا باشه که ما پروسه مدیولیشن را به شکل درست انجام بدیم. خب استفاده از انالوگ سیگنال ها را ما در کجا داریم؟ در رادیو ترانسمیشن. اگر دیجیتال ترانسمیشن را در نظر بگیریم، در سالهای اول تلفن های یعنی موبایل های گوشی که ما در جیب های خود میگردانیم، اینا انالوگ سیگنال ها را انتقال، یعنی ما تکنولوژی انالوگ را داشتیم قبل از 2G و 3G و 4G. قبل از اینا ما چی را داشتیم؟ GSM را داشتیم. GSM Global System for Mobile Communication، یعنی GSM را داشتیم و GSM تکنولوژی بود که بر اساس انالوگ استفاده میکرد، یعنی امی انالوگ مدیولیشن ما در تلفن ها هم داشتیم و حال فعلا ما دیجیتال مدیولیشن را داریم، چون ما با تکنولوژی تلفنی 3G رسیدیم، یعنی و 4G حتی رسیدیم، 5G حتی رسیدیم و اینا دیجیتال مدیولیشن را انجام میده. گپ هایی که ما میزنیم، صحبتی که ما میکنیم، ای به مو شکل اصلیش ارسال نمیشه، بلکه توسط شرکت مخابراتی او با یک هایر فرکانسی سیگنال چینج میشه و باز انتقال داده میشه. Each station in a particular geographic area uses carrier with different frequency. هر استیشن از رادیو در یک جیوگرافیکال ایریای مختلف، یعنی در کشورهای مختلف، در شهرهای مختلف، کریر سیگنال جداگانه را استفاده میکنن با فرکانسی جداگانه. یعنی هر کدام از اینا از کریر سیگنالی که استفاده میکنن اونا فرکانسیشون مختلف است. مختلف به خاطر از این هست که ما بتانیم او را ریسیو بکنیم و ما بتانیم که با فرکانسی های مختلف دیتای مختلف خود را ارسال بکنیم. Interference among stations is avoided and listeners can tune to the desired frequency. زمانی که ما از different frequency carrier signal استفاده بکنیم، interference یعنی مداخله بین از این استیشن ها از بین برده میشه. شما زمانی که به یک رادیو گوش میگیرین، رادیو دیگر در عین حال یک رادیو دیگه هم نشرات خود را می داشته باشه و یک شخص دیگه در یک رادیو دیگه او را گوش میگیره، چرا که هر کدام از اینا داره با فرکانسی های مختلف پخش میشه و یک سیگنال بالای سیگنال دیگه هیچ تأثیری نمی داشته باشه. بعضی اوقات یک کمی تأثیر ایجاد میشه، او هم در درس قبلی ما گفتیم که اون نایز هست، یعنی ما توسط امپلیفایر ها یا قوی کننده های سیگنال ما میتونیم که اون مشکلات را از بین ببریم، ولی مدیولیشن ما را قادر میسازه تا با فرکانسی های مختلف رادیوهای مختلف را میتونیم که پخش بکنیم. این مثال از انالوگ سیگنال هست که عین شکل ما قسمی که از دیجیتال سیگنال را دیتایش را توسط کریر سیگنال ارسال کردیم، از انالوگ سیگنال را هم ارسال کرده میدن. اینی انالوگ مسیج هست یا دیتای حقیقی ما هست و این هم کریر سیگنال هست. در اینجا امپلیتیودش تغییر خورده، فرکانسیش تغییر خورده، فیزش و امپلیتیود و فیزش. این مثال ها را ما به خاطر ما امپلیتیود شیفت کینگ را جداگانه میخوانیم، فرکانسی شیفت کینگ را جداگانه میخوانیم، فیز شیفت کینگ را جداگانه میخوانیم. هر کدام از اینا را جداگانه جدا میبینیم که چپتر بعدی ما هم تحت عنوان انالوگ مدیولیشن هست، یعنی ما یک چپتر در انالوگ مدیولیشن داریم و یک چپتر هم در دیجیتال مدیولیشن داریم. هر کدام از اینا را جداگانه میخوانیم. خب خود مدیولیشن یا مدیولیشن تکنیکس این چپترش نمیجا اختتام پیدا میکنه. ما در این چپتر یاد گرفتیم که اول خود مدیولیشن چی هست، چرا ما مدیولیشن را انجام میدیم، کدام انواع از مدیولیشن هست و چی گونه مدیولیشن انجام داده میشه.
یعنی ما یک سیگنال را کریر سیگنال را 3 پارامترش که عبارت از امپلیتیود فیز و فرکانسی هست در تطابق با سیگنال حقیقی خود این 3 پارامتر یک سیگنال را ما تغییر بدیم تا ما بتانیم که دیتای حقیقی خود را بالای از او ارسال کنیم. چپتر بعدی خود را شروع میکنیم. اگر در عین موضوع سوال، پیشنهاد، انتقاد شما داشته باشین یا در موضوعات قبلی داشته باشین میتونین که با ما توسط ایمیل شریک بکنین. چپتر ششم خود را در مضمون تلکومونیکیشن آغاز میکنیم. در چپتر قبلی ما موضوع مودولیشن را شروع کرده بودیم، خواندیم که خود مودولیشن چی هست، مودولیشن را ما چرا انجام میدیم، مودولیشن چگونه انجام میشه و مودولیشن به چند نوع هست. مودولیشن به 2 نوع هست، چون سیگنال ها را ما در درس های گذشته خوانده بودیم که ما 2 نوع سیگنال داریم که عبارت از دیجیتال سیگنال هست و آنالوگ سیگنال هست. پس هم دیجیتال سیگنال ها را ما میتونیم که مودولیت بکنیم، یعنی ما باید اونا را مودولیت بکنیم و هم آنالوگ سیگنال ها را باید که مودولیت بکنیم. در اینجا یک موضوع بسیار مهم هست که در هر دو نوع از مودولیشن یکسان هست. اگر ما آنالوگ مودولیشن را انجام میدیم و یا هم اگر دیجیتال مودولیشن را انجام میدیم، در هر دو، یعنی در اینجا ما آنالوگ سیگنال داریم و در اینجا هم دیجیتال سیگنال داریم. در اینجا در هر دو ما کنورت میکنیم آنالوگ سیگنال را در اینجا با آنالوگ سیگنال دیگه. با کدام آنالوگ سیگنال؟ با کریر آنالوگ سیگنال. با کریر سیگنال. در اینجا هم این دیجیتال سیگنال را ما کنورت میکنیم با یک آنالوگ سیگنال، یعنی بجای دیجیتال سیگنال آنالوگ سیگنال سند میشه. ما در اینجا هم در اینجا آنالوگ مودولیشن، آنالوگ تو آنالوگ کنورژن داریم. کنورژن و در اینجا هم ما دیجیتال تو آنالوگ سیگنال کنورژن داریم. ایره ما یک تا فاصله میتونم. دیجیتال مودولیشن هم عبارت از دیجیتال تو آنالوگ کنورژن هست. یعنی در هر دو حالت اگر آنالوگ سیگنال باشه و یا هم اگر دیجیتال سیگنال باشه، در هر دو حالات ما سیگنال اصلی خود کنورت میکنیم، تبدیل میکنیم به سیگنال دیگه که او کدام سیگنال هست؟ کریر آنالوگ سیگنال هست. یعنی با کریر سیگنال ما او را دیتای اصلی خود تبدیل میکنیم. خب ما اینا را فقط تاچ کردیم، کم یک مثال هم کار کردیم، ولی به تفصیل در این چپتر را میخوام. اولین چپتر که هست او آنالوگ مودولیشن هست که امروز میخوانیم. خب اول آنالوگ مودولیشن را ما چرا انجام میدیم، یعنی چرا باید یک آنالوگ سیگنال به یک آنالوگ سیگنال دیگه تبدیل شد؟ با خاطر 2 علت. اول ای که سیگنال ما، سیگنال حقیقی ما، تمام سیگنال ها در سیم رنج می باشند و ای که مناسب ارسال شدن نمی باشند. یک علت. علت دومی که نیچر یا طبیعت چینل هایی که ما استفاده میکنیم اونایی است که اونا بند پاس سیگنال را یا هم امو بیس بند سیگنال را نمیتونن که ارسال بکنن. یعنی اونا طور آماده شدن که سیگنالی که هایر انرژی یا هایر فرکانسی داشته باشه اونا را سند بکنن.
خب در اینجا مثال از رادیوها آورده شده. قبلا هم براتون گفته بودم که رادیو ترانسمیشن یک مسئله بسیار عمومی هست، چون در رادیو ما سیگنالی که داریم او سیگنال انالوگ سیگنال هست. پس تمام چنل های رادیو ها یا رادیو استیشن ها تمامشان در یک رنج امو دیتای خود را پرودیوس میکنن. از استیشن های رادیویشان تمامشان به سیم رنج امو محتویات رادیوی خود را پخش میکنن. در اینجا است که شما نمیتونین که یه عین رادیو چندین چنل را باز بگیرن، چون رنج فریکوینسی هایشان یک جای هست. پس اینا با هم چی میشن؟ انترفرنس میشن. گپای یا صدای یکی دیگه یا هم امو اوتپوت یکی دیگه شان به یکی دیگه شان مختل میشن. در اینجا هست که دولت ها، کشورها یک اداره می داشته باشه و او اداره یک رنج مشخص را به هر رادیو مشخص میکنه که شما باید اینقدر رنج را به خاطر امو پخش کردن دیتایتان یا پخش کردن رادیویتان استفاده بکنید. او را مشخص میکنه. باز امو رادیو امو رنج را که حکومت ها برش مشخص کرده امو را استفاده میکنه. ای که برای یک رادیو چقدر رنج از فریکونسی نیاز هست ای را بعد اول بعد معرفی analog modulation میم. Analog modulation is the representation of analog information by analog signal. Analog modulation یا تغییر دیتای انالوگ عبارت از نشان دادن معلومات به شکل انالوگ هست توسط یک انالوگ سیگنال. کدام نوع انالوگ سیگنال؟ انالوگ سیگنال کریر. One may ask why we need to modulate an analog signal. در اینجا سوال پیدا میشه که یک انالوگ سیگنال خودش انالوگ هست، چرا ما او را به یک انالوگ سیگنال تبدیل میکنیم؟ Modulation is needed if the medium is bandpass in nature or if only a bandpass channel is available to us. دلیل دومی از مودولیشن براتون گفتم که اگر میدیم صرف بند پاس سیگنال ها را بتونه که پاس بکنه، یعنی سیگنال هایی که دارای فریکوینسی کمتر باشن اونا را انتقال داده نتونه، فقط و فقط سیگنال هایی که دارای فریکوینسی بلند باشن اونا را از خود عبور بده. پس در اینجا هست که ما با مودولیشن ضرورت داریم. An example is radio. The government assigns a narrow bandwidth to each radio station. The analog signal produced by each station is a low-pass signal, all in the same range. مثال از انالوگ مودولیشن را امو مثالی که قبلا ما براتون آوردم مثال رادیو هست که کشور، دولت یا حکومت به هر رادیو یک بندویت مشخص را اساین میکنه و چرا برش بندویت را مشخص میکنه؟ به خاطر از اینکه سیگنالی که هر استیشن از رادیو پرودیوس میکنه اونا تمامشان در سیم رنج هستن، یعنی در یک رنج هستن، فریکوینسی تمامشان چی است؟ یکسان هست. در اینجا است که حکومت ها برای از اونا فریکوینسی بلند را میته، یک رنج را مشخص میکنه که از اینی ساحه تا اینی ساحه را از شما رادیویتان را پخش بکنید. پس از امو بندویتی که حکومت برای یک رادیو مشخص میکنه رادیو از او باز استفاده میکنه. To be able to listen to different stations, the low pass signal need to be shifted each to a different range. برای از اینکه شما بتانین که چندین استیشن از رادیو را که هر کدامشان لو پاس سیگنال میدن، یعنی دیتای حقیقیشان لو پاس سیگنال هست، یعنی سیگنال هست که رنجشان یکسان هست، دیتای حقیقی هست، او را شما یعنی تمام رادیوها را نمیتونید که باز توسط یک رادیو اونا را ریسیو بکنید، بلکه اینا باید شفت شون، فریکوینسی هر کدامی از اینا باید به یک دیفرنت رنج شفت شون.
یعنی در اینجا ما به هر کدام از رادیوها یک چنل را مشخص میکنیم، یک تنل را مشخص میکنیم که از اینی ساحه تا اینی ساحه را شما میتونیم که رادیویتان را امو سیگنال هایش را پخش بکنیم تا ای که بین رادیو ستیشن ها اینترفرنس هم واقع نشد. خب انالوگ تو انالوگ مودولیشن یا انالوگ مودولیشن به سه نوع هست که عبارت از امپلیتیود مودولیشن هست، فرکانسی مودولیشن هست و فیز مودولیشن هست. اگر تعریف مودولیشن را باید داشته باشیم، ما گفته بودیم که مودولیشن عبارت از پروسه هست که در آن یکی از خواص کریر سیگنال را در تطابق با سیگنال حقیقی خود ما تغییر میتیم تا بتانیم که دیتای خود را به شکل درست از سندر و ریسیور ارسال بکنیم که او پارامترها یا او کاراکتریستیک ها یا او خواص از کریر سیگنال عبارت از امپلیتیود هست، فرکانسی هست و فیز هست. یعنی اگر شما میخواین که یک انالوگ سیگنال را مودولیت بکنین، یا باید امپلیتیودش را تغییر بدین، یا باید فرکانسی کریر سیگنال را تغییر بدین، یا هم فیزش را. یعنی به هر سه طریق شما این کار را انجام دادن میتونید. اول میم امپلیتیود مودولیشن انالوگ سیگنال ها را میخوانیم. امپلیتیود مودولیشن عبارت از یک پروسه هست که در آن امپلیتیود یک کریر سیگنال را در تطابق با دیتای حقیقی خود یا مسیج سیگنال خود ما تغییر میدیم. باز هم میگم امپلیتیود مودولیشن عبارت از پروسه هست که در آن امپلیتیود کریر سیگنال در تطابق با یا در مطابقت با مسیج سیگنال یا دیتای حقیقی خود تغییر میدیم. یعنی امپلیتیود کریر سیگنال را مطابقت با هر نوعی که دیتای حقیقی ما یا مسیج سیگنال ما امپلیتیودش بود با مو شکل ما تغییر میدیم. و این شکل را ببینین، این مسئله براتون خوب واضح میشه. این مودولیتینگ سیگنال یا دیتای حقیقی هست. این چیز کریر فرکانسی است. کریر فرکانسی سیگنال هست که باید با ریسیور روان شد. چرا که کریر فرکانسی یا کریر سیگنال است که این فرکانسی زیاد است و انرژی بلندتر دارد. پس ما باید کریر سیگنال را یا کریر فرکانسی را ما امپلیتیودش را در امپلیتیود مودولیشن تغییر بدیم. امپلیتیود کریر سیگنال را تغییر بدیم. چگونه باید تغییر بدیم که در تطابقات یا مطابق با مودولیتینگ سیگنال یا دیتای حقیقی ما شد. شما در این شکل میبینین این همو کریر سیگنال هست ولی در اینجا امپلیتیودش تغییر خورده. امپلیتیودش را ما چگونه تغییر دادیم؟ در مطابقت با مودولیتینگ سیگنال. اینجا شما ببینین این را طور ما تغییر دادیم که مطابقت با مودولیتینگ سیگنال شد که هم به طرف بالا یعنی پیک امپلیتیود و هم به طرف پایین لور امپلیتیود، یعنی در هر دو طرف ما امپلیتیود کریر سیگنال خود را تغییر دادیم. در اینجا یک اصطلاح ذکر میشه the modulating signal is the envelope of the carrier. این مودولیتینگ سیگنال چی هست؟ به حیث پوش هست برای کریر سیگنال. یعنی ما عین شکل را که مودولیتینگ سیگنال از نظر امپلیتیود می داشته باشه، عین شکل را ما با کریر سیگنال خود انجکت میکنیم و او را باز به مو شکل ارسال میکنیم. خب در امپلیتیود مودولیشن فرکانسی و فیز سیم تو سیم به حالت اصلیش باقی میمونه. فقط امپلیتیود چی میشه؟ تغییر میشه. فرکانسی کریر سیگنال همیشه از مودولیتینگ سیگنال بسیار زیاد می باشه. در اینجا ببینین اگر اینقدر وقت را ما یک ثانیه بگوییم، در اینجا یک سایکل وجود داره ولی در عین زمان در اینجا 3 سایکل وجود داره، یا در اینجا یک سایکل وجود داره و در اینجا 1 2 3 4 سایکل وجود داره.
یعنی فریکوینسی کریر سیگنال همیشه و همیشه از مودولیتینگ سیگنال کرده زیادتر می باشد. Amplitude modulation is a process where the amplitude of carrier signal is altered according to the information in a message signal. Amplitude modulation عبارت از پروسه هست که در آن امپلیتود یک کریر سیگنال تغییر میتیم در مطابقت با معلوماتی که در مسیج سیگنال وجود دارد. چیش را تغییر میتیم؟ امپلیتودش. In amplitude modulation transmission, the carrier signal is modulated so that its amplitude varies with the changing amplitude of the modulating signal. در امپلیتود مودولیشن ما امپلیتود کریر سیگنال را تغییر میدیم و ای در مطابقت به چی تغییر میخورد؟ دیتای حقیقی ما یا original data. Frequency and the phase of modulating signal remains the same. Only amplitude changes to follow the variations in the information. در amplitude modulation frequency و phase modulating signal ای سیم میماند، یعنی به همون شکل که دیتای حقیقی هست به همون شکل باقی میماند، فقط امپلیتودش تغییر میخوره. چرا امپلیتود را ما تغییر میتیم؟ به خاطر از اینکه ما باید کریر سیگنال را مطابق با دیتای حقیقی یا انفورمیشن اصلی خود تغییر بدیم. The modulating signal is the envelope of the carrier. Modulating signal یا دیتای حقیقی به حیث پوش برای کریر سیگنال هست، یعنی این شکلی را که مودولیتینگ سیگنال داره به مو شکل را ما باید به کریر فریکوینسی از نگاه امپلیتود باید به مو شکل ما ایره هم تغییر بده. The frequency of the carrier signal is usually much greater than the highest frequency of the input message signal. فرکانسی کریر سیگنال همیشه و همیشه معمولا زیاد می باشه، بسیار زیاد می باشه از بزرگترین فرکانسی مسیج سیگنال. یعنی امو بزرگترین نقطه که دیتای حقیقی ما داره فرکانسی بیشتر باشه از او کرده هم فرکانسی کریر سیگنال چی هست؟ زیادتر هست. چون ما گفته بودیم که مودولیشن را مطابقت داده بودیم بر رفتار انسان و موتر، یعنی اگر یک شخص نمیتونه به اسرع وقت یک جای برسه ما باید از موتر استفاده بکنیم. در اینجا هم دیتای حقیقی ما فرکانسیش کمتر هست، جریانش کمتر هست، انرژی کمتر هست، خودش انتقال داده شده نمیتونه به شکل درست. پس ما او را باید چی بکنیم؟ شیفت بکنیم، یعنی فرکانسی یک سیگنال رسین بکنیم که فرکانسی زیادتر باشه. و کدام سیگنال هست؟ کریر سیگنال. در این شکل هم the modulating signal is the envelope of the carrier که ایره شما دیدین. یک مثال هم دهش کار میکنیم. یعنی اگر ما یک سیگنال را به این شکل داشته باشیم، این امو محور هست، باش را استفاده میکنیم. از این قسمت شروع میکنیم. فرض میکنیم که این یک انالوگ سیگنال هست. در پایین ما کریر سیگنال را هم ترسیم میکنیم. یک کریر سیگنال هست. کریر سیگنال در تمام نقاطش یکسان میباشه. از نگاه فرکانسی، از نگاه فیز و از نگاه امپلیتود در تمام نقاطش کریر سیگنال چی هست؟ یکسان هست. حال اگر ما میخوایم که این سیگنال خود را
مودولیت بکنیم، یعنی از این سندر به ریسیور سند بکنیم، این کریر سیگنال را ما باید چی کنیم؟ تغییر بدیم، آلتر بکنیم. یکی از او تغییر دادن از نگاه چی هست؟ ما گفته بودیم که یکی از پارامترهای از کریر سیگنال را ما تغییر میدیم. در اینجا کدام پارامترش را تغییر میدیم؟ امپلیتیودش را تغییر میدیم. در اینجا میبینیم در اول چی هست؟ در اینجا امپلیتیودش پایین. ما باید اینجا را ببینیم، یعنی در هر دو حالت ما باید بتانیم که ما فقط طوری کار میکنیم که اینجا هست که ما تغییر. حال ما باید با این شکل با رنگ سرخ با شما نشان بدم که امپلیتیود را ما مطابق با دیتای حقیقی خود یعنی سیگنالی که در اینجا به رنگ سرخ هست، ببینین ای باید مچ داشته باشه با ای سیگنال، باید مچ داشته باشه با ای سیگنال. یعنی ما باید کریر سیگنال را امپلیتیودش را طور تغییر بدیم که تطابقت داشته باشه با دیتای حقیقی ما. چون اینجا پینت هست و درست نمیشه که من این شکل ها را بر شما ترسیم بکنم، ولی شما فقط اما کانسپت را بگیرین. ما این را چرا امپلیتیود مودولیشن میگیم؟ چرا که ما در اینجا امپلیتیود کریر سیگنال را تغییر دادیم. چی گونه تغییر دادیم؟ در مطابقت با مسیج سیگنال یا همو دیتای حقیقی خود ما این را تغییر دادیم. خب این توسط یک آله یا توسط یک دیوایس به نام اوسیلیتور و ملتیپلایر به ترکیبی از اینا یک سیگنال را ما چی میکنیم؟ مودولیت میکنیم. حال میم امپلیتیود مودولیشن بندویت را میخوام. یعنی بندویت زمانی که ما مودولیشن را انجام بدیم بندویت چقدر میشه؟ بندویت عبارت از ظرفیت هست که یعنی چقدر ظرفیت، اگر ما بگویم که یک میدیم را بندویتش چقدر هست، اگر ما در اینجا ترسیم بکنم یک کیبل هست، میگیم که این کیبل بندویتش 2 MB هست، 2 MB پر سکند. یعنی ظرفیت از این کیبل ای هست که در یک ثانیه میتونه که 2 MB دیتا را ارسال بکنه. چقدر؟ 2 MB دیتا را ارسال بکنه. پس ای چی شد؟ بندویت شد. بندویت. پس ما زمانی که امپلیتیود مودولیشن را انجام بدیم بندویت یا امو ظرفیت چقدر میشه؟ بندویت در اینجا زمانی که ما مودولیشن را انجام بدیم بندویت 2 برابر میشه. 2 برابر سیگنال حقیقی ما میشه و چون ما به هر دو طرف سیگنال می داشته باشیم، یعنی به هر دو طرف ما عین فرکانسی را می داشته باشیم، ما میتونیم که از یک طرف صرف نظر شویم، یعنی اینی طرف را در نظر نگیریم، فقط یک طرفش را در نظر بگیریم. پس بندویت امپلیتیود مودولیشن میشه مساوی میشه با
2B. B ده اینجا چی هست؟ بندویت مودولیتینگ سیگنال هست یا بندویت دیتای حقیقی ما میشه. The modulation creates a bandwidth that is twice the bandwidth of the modulating signal and covers a range centered on the carrier frequency. Modulation دو برابر بندویت دیتای حقیقی ما را کریت میکنه. یعنی در اینجا بی اینی بی کوچک بندویت مسیج سیگنال است یا بندویت دیتای حقیقی است. Since on both sides of the carrier frequency the spectrum is identical. بخاطر از اینکه به هر دو طرفی از carrier frequency spectrum یا تیف identical هست یعنی مشخص هست که چقدر هست. We can discard one half. ما یک طرفی از زیرا میتونیم که discard بکنیم یعنی هیچ در نظر نگیریم. Thus requiring a smaller bandwidth for transmission. پس از همین رو ما بندویت کمی را نیاز داریم. یعنی زمانی که ما amplitude modulation را انجام میدیم بندویت زیاد نیاز نیست. The total bandwidth required for amplitude modulation can be determined from the bandwidth of the audio signal where B is the bandwidth of modulating signal. Total bandwidth یا bandwidth عمومی که برای amplitude modulation نیاز هست ایره ما میتونیم که از یک سیگنالی که صدای آدیو را انتقال میده از این مشخص بکنیم که B ده اینجا bandwidth modulating signal یا سیگنال حقیقی ما هست. سیگنال حقیقی ما که هر چقدر بندویت داشته باشه او را ما ضرب دو میکنیم یعنی بندویت چند برابر میشه؟ دو برابر میشه. در امپلیتیود مودولیشن بندویت دو برابر میشه. بندویت امپلیتیود مودولیشن مساوی میشه با 2B. خب امپلیتیود مودولیشن بندویت الوکیشن. زمانی که ما امپلیتیود مودولیشن انجام میدیم بندویت چگونه الوکیت میشه یعنی بندویت یا امو ظرفیتی که برای یک استیشن نیاز داشته باشیم یا برای رادیو استیشن نیاز داشته باشیم این چگونه اختصاص داده میشه. آدیو سیگنال ها ما یکی صحبت کردن یا گپ زدن داریم دیگه هم میوزیک داریم. توسط سازمان هایی که یا توسط کشورها زمانی که برای یک رادیو فرکانسی داده میشه 5 کیلوهرتز برای سپید یا گپ زدن داده میشه و 5 کیلوهرتز هم برای میوزیک که توتال میشه 10 کیلوهرتز. یعنی برای هر AM استیشن یا هر امپلیتیود مودولیشن استیشن ما چند کیلوهرتز نیاز داریم؟ 10 کیلوهرتز نیاز داریم. از 530 کیلوهرتز الا 700 کیلوهرتز را اگر ما در نظر بگیریم این فرکانسی هست 10 کیلوهرتز در بین هر فرکانسی باید چی داد شود و گپ ایجاد شود تا بین از اینا اینترفرنس ایجاد نشه و 10 کیلوهرتز هم برای یک رادیو مشخص یا برای یک استیشن مشخص. شما دیده باشین که ما رادیوهای AM را داریم و رادیوهای FM را داریم. رادیوهایی که اونا FM هستن اونا فرکانسی مودولیشن انجام میدن و رادیوهایی که اونا AM هستن امپلیتیود مودولیشن را انجام میدن. The bandwidth of an audio signal speed and music especially 5 kilohertz and amplitude modulation radio station needs a bandwidth of 10 kilohertz. و اینجا ای سپیچ هست یعنی گپ زدن هست که ما 5 کیلوهرتز به هر کدام از اینا نیاز داریم و توتال میشه 10 کیلوهرتز. پس توسط سازمان FCC برای هر AM استیشن 10 کیلوهرتز بندویت اختصاص داده میشه تا بتانن که امو نشرات رادیوی خود توسط از او پخش بکنن. خب فرکانسی مودولیشن را در درس بعدی میخوانیم. ما فرکانسی مودولیشن را هم داریم و در آخرش هم فیز مودولیشن را هم داریم یعنی از نگاه 3 پارامتر ما میتونیم که مودولیشن را انجام بدیم
که عبارت از فیز هست، فرکانسی هست و امپلیتود هست که امپلیتودش را شما خواندید. یعنی این مدولیشن در کدام نوع سیگنال ها بود؟ در انالوگ سیگنال ها بود. خب درس امروز ما دمیج اختتام پیدا میکنه. در درس بعدی بخیر درس ادامه خود را آغاز